امشب در 24 فرانسه و بریتانیا میگن برنامه هسته ایران بزرگترین تهدید فعلی جهانه. به گزارش رویترز مذاکرات ایران و 3 کشور اروپایی پیشرفت اندکی داشته و گفتگوها در آینده نزدیک از سر گرفته میشه. بازگشت کابوس جنگ و خونریزی به سوریه. مخالفان مسلح اسد میگن وارد حلب شده و ادلب رو هم محاصره کردن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با دومین روز مذاکرات ایران با فرانسه، آلمان و بریتانیا، رئیس دستگاه اطلاعات خارجی در فرانسه گفته افزایش فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی به گفته او مهمترین تهدید در ماه‌های آینده است. ریچارد مور، رئیس سازمان اطلاعات مخفی بریتانیا هم بلندپروازی‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی رو یک تهدید امنیتی عمده جهانی خونده. انریک مورا، معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم گفته در مذاکرات تهران با 3 کشور اروپایی بر توقف حمایت نظامی ایران از روسیه و لزوم دیپلماسی درباره مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی تاکید شده. رویترز هم ساعتی پیش به نقل از منابع دیپلماتیکش گزارش داده مذاکرات ژنو با پیشرفت اندکی همراه بوده. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل و هسته‌ای از برلین با ما هستند. آقای نامور حقیقی، در این روزهای حساس روی کار آمدن آقای ترامپ، جمهوری اسلامی بیش از گذشته به اروپاییان به نظر میرسه که در مذاکرات نیاز داره، ولی اون خبرهایی که از اروپا داره میرسه به نظر میرسه که اروپایی هم روی کرده چندان مثبتی به تهران ندارن. بله، با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز و جناب آقای دکتر براتی گرامی. ببینید چند تا موضوع روی میز هست که فقط مسئله هسته‌ای نیست که اروپایی‌ها باعث شده نقار میان ایران و اروپا افزایش پیدا کنه. به جز مسئله هسته‌ای که خب ایران توی وضعیتی است که از لحاظ اروپا در آستانه این هست که بتونه ماتریال و امکانات ساخت بمب رو فراهم کرده. یعنی میتونه الان ایران حرکت کنه به سمت ساخت بمب، ولی خب اسمبل کردن و یا آزمایشش کردن ممکنه 6 ماه 1 سال طول بکشه، ولی اون بحث در آستانه ایران ماتریالش رو فراهم کرده و این خب اون چیزی نبوده که اونا تصور میکردن در مورد توافق برجام بتونه برنامه هسته ایران رو محدود کنه. این یه نکته دوم، دلنگرانی اونا مسئله روابط ایران و روسیه است، کمک‌های نظامی که همکاری نظامی دو طرف با هم دارن. حالا بخشش ممکنه موشک رو ایران میگه ندادیم، اونا میگن دادیم، یا بس پهپادها یا همکاری در ساخت پهپاد. به هر حال اونا یا ممکنه ایران تو تهیه مهمات سلاح‌های سبک خب خیلی فعال، خیلی تو این کار کرده. اونا معتقدن که ایران این کار رو ممکن داره انجام میده و همکاری‌هاشون گسترده‌تر از اون چیزی هست. خب مثلا از طریق دریای خزر هم انتقالاتشون خیلی راحت نیست که بتونه مونیتورینگ بین‌المللی بشه. و مسئله حوثی‌ها هم مسئله است که خب حملات حوثی‌ها در دریای سرخ بیش از هر جایی به اروپا ضربه زده، هم به کمپانی‌های حمل و نقل اروپایی، هم به اقتصاد اروپا، برای اینکه نرخ کالاها رو افزایش داده. و مسئله حمله نظامی ایران اسرائیل، اینا مجموعه دغدغه‌هایی است که دارن. مسئله حقوق بشر هم هست که خب البته من نمیدونم چقدر ممکنه براشون اولویت اول باشه، ولی بر جز موضوعاتی از جمله اعدام اونهای شارمت که اخیراً رخ داد و خب اینا موضوعی است که تو گفتگاه مطرح میشه. ولی به نظر نمیرسه الان اون چیزی که پیشرفت‌ها اندک میکنه این است که ایران بخواد یه ترن بنیادی بکنه که برای اروپایی‌ها جالب توجه باشه، که اون موقع بخوان فرض کنید در مقابل ترامپ بایستن، چون اصل کارت الان دست اروپاست در مورد مسئله غروب آفتاب و ایران یا باید اینجا با اروپایی معامله بزرگ بکنه که اروپایی‌ها علیرغم آمریکا حاضر نباشن که اون چیز رو به کار بگیرن، مکانیزماش رو، یا اگر نخواد این کارو بکنه و خود بره سراغ آمریکا. به هر حال مسئله کلیدی است. این تصمیم گیری به نظر میرسه هنوز در تهران انجام نشده. مضافاً بر اینکه صحبتایی هم که اخیراً آقای عراقچی کرد یا صحبتایی که تهران شنیده میشه، نگرانی‌های قبل رو دامن میزنه که ایران ممکنه از مذاکرات برای خرید زمان استفاده کنه و در نهایت بخواد بره به سمت ساخت بمب هسته‌ای.
آقای براتی، آقای نامور حقیقی کوتاه اشاره کردن به موضوعات دیگری علاوه بر موضوع هسته‌ای که دغدغه طرف‌های غربی به طور خاص تا اروپایی‌ها هست. به یاد دارم موقعی که مذاکرات برجام در جریان بود، طرف‌های غربی میگفتن که تمرکز ما یک موضوع هست و اون هم مهار برنامه هسته‌ای ایران. الان موضوع جنگ اوکراین مطرحه، حتی موضوع حقوق بشر اونطوری که آقای مورا میگه مطرحه، موضوع تنش‌های منطقه‌ای با اسرائیل مطرحه. چقدر فکر میکنید که اینها اصلا موضوع رو اینقدر پیچیده خواهند کرد که رسیدن به یک توافق رو ناممکن میکنه؟ به برداشت من اروپایی ها تمرکز اصلیشون روی مسئله نقطه گریز هسته‌ای است. خب بنا به گفته های سیاستمداران ایران میتونه در عرض 1 هفته تا 2 هفته در حقیقت به اونجایی برسه که امکان ساخت سلاح هسته‌ای رو داشته باشه. اروپایی‌ها مایلن که این نقطه گریز هسته‌ای رو حداقل 6 ماهه 7 ماهه و بیشتر بکنن. مذاکرات الان بر سر این است در حقیقت اونجا راکت گذاشتن تمامی روال غنیسازی یورانیوم. جمهوری اسلامی هم پیام‌های گوناگونی داره. از یک طرف گفته شده که جمهوری اسلامی آماده است که صرف نظر کنه از غنیسازی در سطح 60 درجه و بیشتر. از اون طرف هم میگوید ما تعداد سانتریفیوژ هایی که به کار گرفتیم، گفته میشه 1400 سانتریفیوژ جدید در فوردو به کار گذاشته شده، ما سانتریفیوژ های جدید رو به کار خواهیم گرفت. خب این دو موضوع به هم ارتباطی پیدا نمی‌کنن. الان هم هنوز گفتگوهای رسمی نیستن. دو طرف دارن امکانات سنجش میکنن که چه امکانات تفاهمی وجود داره، خط قرمزها کجا هستن. ولی الان خب ما شورای حکام 2 قطعنامه خیلی جدی علیه جمهوری اسلامی داشته. ما تحریم هواپیماهای ایرانی در اروپا داریم، ما تحریم کشتی‌های ایرانی رو برای ورود به بنادر اروپایی داریم، تحریم‌های افزون پارلمان اروپا رو در این هفته داشتیم. بنابراین پیام اروپایی‌ها کاملا روشن هست و فکر نمی‌کنن که یا پیامشون هست به ایران منتظر آمدن آقای ترامپ نشید، اگر تفاهمی است الان انجام بدید، اون وقت تفاهم با رئیس جمهور جدید دونالد ترامپ در آمریکا رو هم سرتر خواهد کرد. آقای نامور حقیقی، اینکه عالی رتبه ترین مقامات اطلاعاتی فرانسه و بریتانیا حرف از این میزنن که تهدید هسته ایران بزرگترین تهدید فعلی جهانه، چه تصویری به ما میده؟ چرا به نظرتون تا این اندازه بزرگ میبینن تهدید ایران رو؟ ببینید اونا معتقدن ایران ماتریال رو داره، دانش فنی رو داره و اون چیزی که دکتر براتی گفتن نقطه گریز، خب یعنی اون ماتریال هست ولی به معنی اینه که میتونه یعنی 1 هفته ساخته نمیشه. ماتریال رو داره ولی ساختش بین 6 ماه تا 1 سال انجام میده که بخواد تست کنه، اسمبل کنه و خب این نیازمند اینه که ایران بازرسا رو بیرون کنه یا به قول معروف از MPT خارج بشه. همه اینا مسئله است. اون چیزی که اروپایی‌ها نگرانن اینه که اولا از لحظه‌ای که ایران وارد همچین فضایی بشه، تصمیم سیاسی برای ساخت بگیره، هم اسرائیل و هم آمریکا برخورد میکنن. اروپاییان به عنوان عضوی از ناتو قطعا اجازه نخواهند داد این کار صورت بگیره. این درگیری خب دامنش به اروپا هم خواهد رسید. هم مسئله پناهندگی، مشکل پناهندگی خواهند داشت، هم مسئله ناامنی‌هایی که ناشی از این درگیری‌ها هست رو قیمت‌های انرژی تاثیر میذاره، روی درگیری‌های منطقه‌ای، رو منافع اروپا تاثیر میذاره. اونا از این زاویه خب معتقدن مهمترین خطری است که میتونه ایجاد کنه. به هر حال از این بابت که راه حل دیپلماسی هم راحت نیست، چون حالا دولت آقای ترامپ هم اومده و راه حل دیپلماسی هم راحت نیست و ممکنه ترامپ در مورد اوکراین هم بخواد امتیاز بده، طبیعتاً وضعیت پیچیده است به این معنی که خطر بسیار زیادی است. اگر بخوان خطر را غیر دیپلماتیک حل کنن که ممکنه برن به اون سمت، تمام منافع اروپا و استراتژیک اقتصادیش، امنیتیش، سیاسیش میتونه دچار خدشه بشه و از طرفی هم راه دیپلماتیکش خیلی راحت نیست. ایران هم خب هنوز نه ایران راه حل‌های مشخص روی میز میذاره که جذاب باشه، نه اونا هم با توجه به دولت ترامپ ممکنه بتونن راه حل‌های دیپلماتیکی ارائه بدن که قابل حل باشه. در دوره آقای بایدن، آقای بورل خب
میتونست پیشنهادایی بده که آمریکا رو هم قبول کنه، ولی معلوم نیست الان اروپایی‌ها چنین موقعیتی داشته باشن. آقای براتی، همین الان میبینم گاردین نوشته که ایران و اروپا در تلاش برای شکستن بنبست هسته‌ای پیش از بازگشت ترامپن و گفته که گفتگوها در ژنو در حالی که ایران به دنبال جلوگیری از بازگشت احتمالی تحریم‌های سازمان ملل به دلیل برنامه هسته‌ایش و فعال شدن مکانیزم ماشه است. چقدر واقعا بلند پروازانه است در این چند هفته باقی مانده در دولت بایدن که اروپایی‌ها و ایرانی‌ها بخوان به یک توافقی برسن؟ اگر جمهوری اسلامی به خواسته هایی که دبیرکل آژانس بین‌المللی اتمی در آخرین گزارشی که داده به شورای حکام، خواستهایی که اونجا مطرح کرده، اگر اینها رو انجام بده، فکر کنم امکان تفاهم هست. خب در اونجا مطرح شده که سانتریفوژها باید تعطیل بشن، باید دوربین ها کار گذاشته بشه به نفع پیشین، امکان ورود همه بازرسا باید وجود داشته باشه. جمهوری اسلامی بایستی که یا اورانیوم غنیسازی 60 درجه خودش به نوعی پود کنه یا 20 درجه کنه و یا به نوع بفروشه، راهی براش پیدا کنه، ولی نباید بیشتر از اندازه‌ای اورانیوم در اختیار داشته باشه که برای مصارف عمومی پزشکی و غیر پزشکی در اختیار داره. خب در اونجا کارهای دیگر هم خواسته شده، بازگشت ایران به اون چی که در پروتکل الحاقی آمده. پروتکل الحاقی رو اگر جمهوری اسلامی الان در مجلس تصویب بکنه و تن بده به اون چی که در پروتکل الحاقی آمده و امکانات زیادی به آژانس برای کنترل تمام روال هسته‌ای در ایران میده، اگر این رو انجام بده، فکر میکنم امکان تفاهم بسیار زیاد است. ولی به زعم من جمهوری اسلامی این کار رو نخواهد کرد، حاضر نخواهد شد که اورانیوم 60% خودش رو ببره پود کنه و یا تبدیل به 20% کنه. حد اکثر آماده خواهد و حاضر خواهد بود که در همین سطح همه شرایط رو نگه داره، استاتوس کو رو نگه داره، ولی حاضر به بازگشت نخواهد بود و اون نقطه ای است که اون وقت دوباره پای رئیس جمهور جدید رو وارم میکنه. اینطور که من شنیدم گفته میشه جمهوری اسلامی چون میدونه وزرایی که الان آقای ترامپ در کابینش داره همه به شدت ضد جمهوری اسلامی و سیاست‌های جمهوری اسلامی هستن، الان جمهوری اسلامی سعی میکنه یک کانال خصوصی به رئیس جمهور پیدا کنه. این کانال خصوصی رو هم در فرد ایلان ماسک پیدا کردن و فکر میکنن از طریق ایشون بتونن کانالی داشته باشن که گفتگوها با ترامپ بسیار راحت‌تر بشه و به همین دلیل هم سعی میکنن وقتی داشته باشن در این حال که با اتحادیه اروپا، با کشورهای اروپایی همراهی میکنن، برای آینده، برای 2 ماه آینده شرایط رو طوری آماده بکنن که آقای ترامپ بلافاصله وارد تحریم‌های سختگیرتر نشه و یا اینطور که گفته میشه اصلا مکانیزم ماشه امکان تحققش پیدا نشه. آقای نامورحقی، این روزها همش تمرکز روی ایالات متحده است و طرفای اروپایی کمتر از روس‌ها و چینی‌ها میشنویم. اونها به نظرتون در هفته‌های پیش رو چه نقشی میتونن بازی بکنن، به خصوص برای حمایت از جمهوری اسلامی در مذاکراتش؟ من گفتم اگر روسیه در مورد اوکراین با پیشنهادهای جذابی از طرف آمریکا روبرو بشه، قطعا تو مسئله هسته‌ای ایران رو قربانی میکنه. حتی تو مسئله سوریه هم گفت ممکنه با اسرائیل دیل کنه که اسرائیل باش لابی کنن در واشنگتن و خب تو مسئله سوریه به اسرائیل امتیاز بده. فکر نمی کنم که خیلی اهمیت داشته باشه که بخوان حمایت سنگین با گستردگی از ایران بکنن، مضافاً بر اینکه خیلی هم کار از دستشون بر نمیاد. یعنی نمیتونن مانع بشن از اینکه مکانیزم ماشه فعال بشه و نمیتونن در حوزه اقتصادی کمک زیادی بکنن. چینیام همینجوره. چینیام اگه در مورد حوزه اقتصادی بخوان به قول معروف برای ایران هزینه کنن، مستلزم این است که بخشی از منافعشون توی غرب از دست بدن که من بعید میدونم الان بخوان همچین کاری بکنن. حداقل اونا در مورد دولت ترامپ خیلی دست به عصا راه میرن، سیاستشون اینجوریه و نمیخوان سطح درگیری رو خودشون افزایش بدن. بنابراین در مورد ایران که معلوم نیست که کجای بازی چین هست، هزینه زیادی نخواهند داد. یه موقع بله ایران با روسیه و چین قرارداد دفاعی داشت، خیلی قرارداد پیشرفته‌ای داشت،
اون یه موضوع متفاوتی بود، ولی بعید میدونم الان چینی‌ها حاضر باشه در مورد ایران هزینه بدن، مضافاً برای که هم چین و روسیه الان ملاحظات جانشین ایران رو دارن. یعنی یه موقعی هم چین و روسیه رو آقای رئیسی سرمایه گذاری کرده بودن، الان اونا منتظرن ببینن که این روند چی میشه. یعنی حتی قرارداد ایران و چین هم که خیلی سر صدا میکردن فقط در حد تفاهم نامه بود، هیچ کدومش به قراردادهای بنیادی منجر نشد. علت یکی از دلایل مهم میشه اینه که چینی‌ها مسئله جانشینی براشون مهمه، اینی که اون جانشینی از لحاظ اونا میتونه روند آینده ایران رو تأمین کنه و معتقدن این بلوک قدرت ایران تستش غربیه، بنابراین خیلی نمیخوان روی ایران سرمایه گذاری کنن. هم تستش غربیه، هم مشخص نیست، هم انقدر بلوک قدرت مسئله داره که هر کدوم میذارن تو کار دیگری. یعنی با اعراب اینا این مشکل ندارن، راحت میتونن معامله کنن، کارشون پیش برن، ولی تو ایران انقدر این پیچیدگی زیاده که اونا بعضی وقتا منصرف میشن. حالا هزینه هم داره ایران، یعنی رابطه با ایران تنها کشوری است که تو منطقه رابطه باهاش هزینه‌های بنیادی داره در ارتباط با آمریکا یا حتی اروپا و اونا ترجیح میدن چنین کاری رو انجام ندن. همه این مسائل هم هست. من فکر نمی‌کنم چینی‌ها هزینه بنیادی بکنن. روسا هم گفتن جز اینکه سر مسئله اوکراین یه ترنی بشه آقای ترامپ برگرد علیه روسیه، اون موقع موضوع متفاوت قرار. آقای براتی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، همه طرفین چه ایرانی‌ها چه اروپایی‌ها خیلی زود هنگام هست اگر واقعا بخوام به یک جمع‌بندی برسن قبل از رسیدن دونالد ترامپ به کاخ سفید. اینطور نیست، برای اینکه او ممکنه بیاد و با توجه به شخصیت غیر قابل پیش بینیش همه محاسبات رو برای همه طرفین به هم بزنه. ولی یه عامل هنوز به اندازه کافی شناخته نشده جنگ ایران و اسرائیل هست. این مسئله هنوز به پایان نرسیده و تهدیدات هنوز ادامه داره. فکر میکنم آقای ترامپ توجه بیشترش بر این خواهد بود که این مسئله رو با جمهوری اسلامی حل کنه، پشت میز مذاکره بنشونه یک بار برای همیشه برای پایان دادن به هر نوع صادقی، صادق 3 و صادقهای دیگر. این یک نکته بسیار اساسی خواهد بود در مذاکراتی که آقای ترامپ انجام خواهد داد. کمتر به مسئله اتمی در ابتدا خواهد پرداخت. ممنونم از هر دو شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل و هسته‌ای از برلین با ما. در ادامه پیشروی نیروهای مخالف بشار اسد در سوریه، گزارش‌ها از ورود این شبه نظامیان به مرکز شهر حلب حکایت داره. همزمان دیدبان حقوق بشر سوریه از حمله هواپیماهای روس و سوری به مواضع این گروه‌های مسلح در ادلب خبر داده. وزیر خارجه ایران هم در تماس تلفنی با همتای سوریش گفته تهران به گفته او از دولت، ملت و ارتش سوریه برای مبارزه با تروریسم حمایت میکنه. در همین حال اسرائیل تهدید کرده اگر بشار اسد دوباره حزب الله لبنان رو تجهیز نظامی کنه، این بار بشار اسد شخصاً به خاطر آنچه اسرائیل بازی به آتشخونده بهایی مستقیم میپردازه. دانیل هاگاری گفته اسرائیل تا به حال تمام تلاشش رو برای از بین بردن مسیر انتقال سلاح از سوریه به مقصد حزب الله به کار برده و از این پس هم به این تلاش در هر شکلی ادامه میده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، و منعشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، میدونم که اسرائیلی‌ها دل چندان خوشی از بشار اسد ندارن، ولی این گروه‌هایی که الان دارن در حلب و ادلب حمله میکنن علیه بشار اسد، میدونیم که حتی از جمهوری اسلامی و بشار اسد هم خیلی افراطی تر هستن. آیا بی‌ثباتی سوریه یک تهدید برای خود اسرائیل نخواهد بود؟ ببینید حدود یک ساعت دیگه کابینه جنگی اسرائیل تشکیل جلسه میده. البته جلسه نیست، مذاکرات به صورت زوم و تلفنی انجام خواهد شد و امشب شب شنبه مقدس تعطیلی جشن و غیره است، ولی این نشون میده که همین تصمیم آقای نتانیاهو نشون میده که تا چه حد این موضوع حساسه. اسرائیل در حال حاضر از نیروهای بنیادگرای اسلامی در سوریه هیچ نگرانی نداره. نگرانی شدید اسرائیل این است که بشار اسد به علت ضعفی که داره و اصرار و سمجی که حکومت اسلامی ایران نشون میده و نیاز مبرمی که حزب الله به اسلحه داره، انباراش تقریبا داره خالی میشه، به تلاش گسترده‌ای به عمل خواهد آمد که علیرغم این وضع ارسال اسلحه از جانب حکومت ایران از طریق سوریه به لبنان ادامه پیدا کنه.
وقتی که آقای نتانیاهو از نظم جدید در خاورمیانه سخن گفت، یکی از هدفهای اصلیش این بود که حزب الله رو باید از قدرت نظامی و تهاجمیش محروم کرد، ریشه های مالیش رو خشکون و حزب الله به یک حزب سیاسی در لبنان مبدل بشه و دیگه جنبه تهاجم به اسرائیل رو نداشته باشه. همین انتظاری است که اسرائیل در غزه هم دنبال کنه. شرط این کار دو چیز هست، یا در واقع سه چیز. یکی اینکه ریشه مالی حزب الله خشک بشه، یعنی رژیم ایران دیگه نتونه پول بفرسته برای حزب الله لبنان مبالغ کلان. البته این در شیوه های بانکی امروز و رمزارزها کار بسیار دشواری است و علاوه بر این حزب الله خودش منابع مالی مستقل هم داره که اگر پول ایران قطع بشه باز متلاشی نخواهد شد. ولی مسئله مهمتر آن است که چگونه از رسیدن دوباره اسلحه به حزب الله جلوگیری کرد. این اسلحه از سه طریق به دست حزب الله میرسید که یکی دریا هست که اسرائیل شدیداً زیر نظر داره، هوا هست که اسرائیل زیر نظر داره، راه سوم سوریه است، یعنی هواپیماهای باری رژیم ایران در دمشق فرود میان، اسلحه را تخلیه میکنن و بعد از طریق زمینی برای حزب الله در لبنان فرستاده میشه. سه گذرگاه اصلی بین سوریه و لبنان وجود داره که اونها رو میشه کنترل کرد، ولی حزب الله با کمک سوریه تونل‌های زیرزمینی ساخته که این قاچاق اسلحه از طریق این تونل‌ها انجام بشه. الان شرط امنیت اسرائیل این است که رسیدن اسلحه به حزب الله لبنان متوقف بشه و این تلاشی است که اسرائیل میکنه. هشدار شدیدی که به بشار اسد دادن از همین اصل ناشی میشه و کابینه جنگی اسرائیل امشب مذاکرات حساس و مهمی انجام خواهد داد که اگر منتشر بشه مسلماً تأیید و تأکید هشدار بسیار شدیدی است که امروز به بشار اسد داده شد. خانم برادوس، اتفاقاً بشار اسد در این تنش‌های اخیر با اسرائیل به شکل معناداری سعی کرد پای خودش رو عقب بکشه، خیلی مداخله‌ای نکرد. دیدیم که در یمن حتی گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی نقش بیشتری بازی کردند تا حکومت بشار اسد. یک ثبات نسبی هم بالاخره در داخل کشور به وجود آمده بود. الان که دوباره گروه‌های مخالف اسد دارن قدرت میگیرن، چقدر این نگرانی وجود داره که جمهوری اسلامی بگه که خیلی خوب ما میایم کمک خواهیم کرد، اما در مقابل از دولت اسد هم امتیازاتی بخوان برای مقابله با اسرائیل؟ این سوالتون خیلی دقیقه در مورد اسرائیل که موقعیت الان اسرائیل در مقابل دولت بشار اسد چگونه خواهد بود. بشار اسدی که توضیح دادی تونسته تا حدودی به نظر من رضایت اسرائیل رو جلب کنه، به خاطر اینکه همین برگردیم به دوره‌ای که اوباما در قدرت بود. یکی از بحث‌هایی که بود که چرا اوباما کاملا گونه‌ای که از انقلاب مردم مصر حمایت کرد از سوریه حمایت نکرد، به خاطر اینکه اسرائیل از اینکه بعد از بشار اسد چه کسی در قدرت خواهد بود و چه سیاستی رو در مقابل اسرائیل خواهد داشت واهمه داشت و اینکه قدرت بعد از بشار اسد ممکنه این سیاستی که بشار داره و به خاطر در قدرت ماندنش حاضر با تمام گروه همکاری کنه این سیاست رو نداشته باشه. برای همین با وجود تمام کشتاری که بشار اسد انجام داد، حتی از خط قرمزی که کاخ سفید اعلام کرده بود استفاده از مواد شیمیایی، از این هم عبور کرد ولی نتونست اون حمایتی رو که مردم سوریه می‌خواستن از دولت اوباما نگرفتن. الان دقیقاً در چنین موقعیتی قرار داریم. از یک طرف اگر بخوایم جبهه الان سوریه رو در نظر بگیریم، شما بشار اسد رو با حزب الله ضعیف شده، با جمهوری اسلامی و گروه‌های شبه نظامی ضعیف شده و روسیه رو دارید و از یک طرف
ترکیه و گروه‌های شبه نظامی سنی رادیکال که قبلا القاعده بودن و الان چیزی که در حلب داریم می‌بینیم آزاد کردن گروه‌های حتی داعش هم هستن، از یک طرف اینها رو دارید. خب وقتی که طرف ایران و روسیه رو می‌بینیم با سیاستی که الان روسیه داره، روسیه نمی‌خواد گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت ایران و حتی ایران در آینده سوریه حرفی داشته باشه، قدرتی داشته باشه، دلیل این سخن من برمیگرده به اون مدارکی که وجود داره. نمونهش رو میتونم در مورد آخرین تلاش‌هایی که جمهوری اسلامی از طریق عراق سعی کرد که بین ترکیه و سوریه یک توافقاتی صورت بگیره. شیعه سودانی اولین نخست وزیر عراق بود، رفت به دمشق، با بشار اسد دیدار داشت و با ترکیه صحبت کرد و دیدیم که دقیقاً چند مدت بعد اون سریعاً روسیه یک حالتی که رد کنه این نشست ها، این تلاش های عراق رو سعی کرد بدون ایران بین ترکیه و بشار اسد جلساتی رو انجام بده، یعنی اینکه اکسکلوسیو باشه، که ایران تو این جلسات نباشه و اینجا نشون داد که چقدر نمیخواد در آینده سوریه ایران یا نیروهای که مورد حمایت ایران هستن، حتی عراق، نقشی بازی کنه. اینجا به نظر من ثابت شد که اگر هر توافقی بین ترکیه و سوریه صورت بگیره، اینجا روسیه است که این تصمیم رو میگیره. پس در نتیجه در جبهه که توضیح دادم روسیه توش هست، روسیه میخواد تنها سخنگو، تنها تصمیم گیرنده باشه. در جبهه ترکیه و گروهایی که سنی رادیکال هستن، القاعده هستن، این برای اسرائیل خطرناکه. همونطور که گفتید، یعنی یک گروه رادیکالی که مثل داعش باشه در مرزهای اسرائیل خیلی سخت، به نظر من خیلی ترسناکتر از گروه‌های حزب الله خواهد بود و برای همین هم هست الان چیزی که ما شاهدش هستیم به نظر من برمیگرده، دلیل هم که بشار اسد به روسیه رفته برای کمک، اینکه روسیه با ترکیه صحبت کنه، به خاطر روابطی که بین روسیه و ترکیه وجود داره، مثلا حتی در رابطه انرژی، مثلا برنامه هسته‌ای ترکیه داره، روسیه داره سرپرستی میکنه و میسازه برای ترکیه. روابطی که وجود داره اینجا روسیه بتونه یک توافقاتی رو با ترکیه و اسد به وجود بیاره و ترکیه از یک چیز خبر داره. دولتی که الان در کاخ سفید است، دولت دوم ترامپ با دولت اولش متفاوته، چون که الان کسی که قرار وزیر خارجه ترامپ بشه، مارک روبیو، کسی که مدافع ماندن نیروهای آمریکایی در سوریه است، والز کسی که مشاور امنیت ملی است، موافق و حامی کردها در سوریه است. هر دو نفری که در اداره ترامپ خواهند بود، در لحظه‌ای که ترامپ می‌خواست خارج بشه از سوریه کاملا مخالف بودن، استیتمنت دادن و الان موافقن و هر دو ضد ترکیه سیاست‌هاشون رو اعلام کردن. ترکیه با دانستن چنین سناریویی که در انتظار داره در آینده دولت ترامپ، میخواد که با روسیه وارد گفتگو بشه، ولی الان فرصت رو مناسب دیده با ضعفی که وجود داره در بین شبه نظامی‌های مورد حمایت ایران و حزب الله. الان فرصت رو میدونه که جلو بیاد و برای جلو آمدن در یک نقطه خواهند ایستاد و این نقطه خواهد بود که بشار اسد رو مجبور کنه با اردوغان سر میز گفتگو بشینه و اون امتیازاتی که اردوغان میخواد قبل اینکه ترامپ بیاد، اون امتیازات رو به دست بیاره. این چیزی که من تحلیلی که از این صحنه امروز سوریه دارم. آقای امیر، همین سوالی رو که از خانم برادوس پرسیدم از شما بپرسم. قبول دارید که در نزاع اخیر بشار اسد چندان مداخله زیادی نکرد، دردسر بزرگی برای اسرائیل تا اینجا دست کم نبوده؟ بله، مسلمه که بشار اسد در جنگ دخالت نکرد. در مورد اینکه آیا حزب الله خطرناکتر یا به قدرت رسیدن داعش، پاسخ قاطع من این است که حزب الله خطرناکتره، به خاطر اینکه داعش یک گروه ایدئولوژیک هست، نامنظم، جنبه چریکی داره. اون تسلیحاتی رو که حزب الله داره، اون موشک‌ها، اون راکت‌ها و اینها رو در اختیار نداره و داعش تا به حال ثابت کرده که در مرحله کنونی فقط به کشورهای اسلامی میپردازه، گرچه آسیب‌هایی هم به اسرائیل وارد آمد، ولی خطر اصلی حزب الله که یکی ارتش قوی منسجم دارای انواع و اقسام اسلحه و تسلیحات هست و تجربه جنگی داره. در حال حاضر اسرائیل نگرانی از داعش نداره، ولی افتادن بشار اسد اگر عملی بشه خطراتی رو برای اسرائیل به وجود میاره. در واقع اسرائیل تا کنون با ادامه حکومت بشار کنار آمده، اقدامی علیهش انجام نداده. تمام عملیات اسرائیل در خاک سوریه برای جلوگیری از استقرار
سپاه قدس و برپایی حزب الله دوم در سوریه بوده و بشار اسد کمک زیادی در این زمینه به رژیم ایران و حزب الله نکرده و اسرائیل اقدامی علیه بشار اسد و ادامه حکومتش انجام نخواهد داد. در حال حاضر اسرائیل این هشدارهایی که به بشار اسد داده نه به خاطر داعش هست، ولی به خاطر اینکه باید به هر شیوهی که شده از رسیدن دوباره اسلحه به حزب الله توسط حکومت اسلامی ایران جلوگیری کرد و این هشدار بسیار قوی بوده و اگر لازم باشه و اسرائیل مواردی رو کشف بکنه که دوباره سیل اسلحه از طریق سوریه به لبنان سرازیر شده، ممکن است که در داخل سوریه هم به عملیاتی دست بزنه و اگر چنین بشه در شرایطی که حلب به شدت تحت خطر داعش قرار داره و ادلب ممکنه به دست آنها بیفته، این برای دولت بشار اسد هم یک خطر بزرگ باشه و او رو ناچار بکنه که برای جلوگیری از ادامه ارسال اسلحه از طریق سوریه به لبنان جلوگیری بکنه. خانم بردوس، اصلا چه شد؟ چه اتفاقی افتاد که دوباره برگشتیم پله اول؟ بالاخره این همه مدت از جنگ داخلی سوریه گذشته، روس‌ها حضور پررنگی هنوز اونجا دارن، ایران بالاخره کمک کرده، بشار اسد کم و بیش تونست کنترل امور رو به دست بگیره. چه شد که به این راحتی حلب دوباره تصرف شد؟ جواب سوال شما رو با کمال احترامی که با آقای امیر دارم میگم که مخالفم با نظرشون و این میشه جواب سوال شما که چی شد به اینجا رسیدیم. به خاطر اینکه نباید گفت که گروه‌های داعش و تحریر الشام گروه‌هایی هستن که خطرشون کمتر از حزب الله. ببینید بر حسب مدارکی که وجود داره در عرض این 2 سال این گروه‌ها در ادلیبی که تحت کنترل داشتن تونستن تمرین‌های نظامی کافی رو انجام بدن، تونستن حتی پهپاد تولید کنن، تونستن حتی حالا دقیقاً مدرکی وجود نداره که موشک‌ها چگونه موشک‌هایی در دست خواهند داشت استفاده خواهند کرد، ولی چیزی که الان موجوده و کاملاً میشه دید در تمام تصاویری که وجود داره از پهپادها استفاده کردن، از تکنولوژی جدید استفاده کردن و فراموش نکنیم اگر این گروه‌هایی که رادیکال اسلامی سنی هستن بتونن در سوریه قدرت بگیرن، حالا ما میگیم داعش ها هم که دارن از زندان آزاد میکنن و این گروه خب تحریر شام تونست مخالفان بقیه اپوزیسیون رو این قدرت برتر رو در اپوزیسیون به دست بیاره، این تحریر شام خیلی خطرناکتر از حزب الله خواهد بود. اگر به قدرتی که حزب اللهی داره که حداقل میشه حزب الله رو با دولت لبنان با اعتراضات مردم در داخل لبنان مجبورش کرد یا با اون حملاتی که اسرائیل صورت داد ضعیفش کنه و آتش بس رو قبول کنه. ولی شما در مورد داعش یا گروه‌هایی صحبت می‌کنید که مرگ رو اصلا براشون یک هدفه و در قدرت گرفتن چنین گروه‌های رادیکالی خب نمونهش رو در موصل عراق داشتیم. این گروه‌ها از هیچی دریغ نمی‌کنن، باید به هدفشون برسن. برای اینها فلسطین متفاوت‌تر از گروه‌هایی که سپاه پاسداران که از ایران امر میگیرن متفاوته، چون برای جمهوری اسلامی فلسطین وسیله است برای هدف خودش، ولی برای این گروه‌ها متفاوت‌تر خواهد بود و به نظر من کم جلوه دادن و یعنی مقایسه نکردنش یا کمتر تهدیدشون رو در نظر گرفتن در مقابل حزب الله خیلی از نظر امنیتی این یک اشتباهی خواهد بود اگر اسرائیل این گونه تحلیل کنه که اینها انقدر خطر امنیتی بزرگی نخواهند بود برای اسرائیل. و در مورد اینکه داریم می‌بینیم وقتی که این گروه‌ها به طرف حلب اومدن کاملا یک ناحیه فلت بود، از نظر نظامی خیلی راحتش وقتی شما در مقابلتون هیچ یک از این سنگرها یا یک موانعی وجود نداره که جلو برید در داخل یک شهر، چه از نظر موانع دفاعی آسمانی که می‌دونیم روسیه بعد از جنگ اوکراین تمام سخوهاشو کشیده، سخوهایی که به طرف خبرنگاران سوری در مورد این صحبت می‌کنن از 15 سخویی که داشته 4 تا سخو رو اونجا نگه داشته در سوریه و سیستم دفاعی که وجود داشته اصلا اونجا رو خالی کرده به خاطر احتیاجی که در جنگ اوکراین داشته و نیروهای سوری که ضعیف بودن و وقتی که دیدن روحیه نظامیان در جنگ خیلی مهمه، روحیه‌شون که از دست دادن کاملا عقب نشینی کردن که ما رو یاد اون صحنه موصل میندازه که وقتی
نیروهای عراقی با اون تجهیزاتی که آمریکایی‌ها بهشون داده بودن شهر رو ترک کردن و اون تجهیزات مدرن هامرهای نظامی رو دادن به داعش. یعنی همین چیز الان شاهدش هستیم که نیروهای سوری عقب نشینی کردن. گفتگویی که بین فرماندهان نیروهای سوری داریم الان می‌بینیم اینه که ما نباید جانمان را فدای خیانت روسیه کنیم و بشار اسد کنیم و این عقب نشینی نیروها به خاطر اون ضعف اون اعتمادی که به رهبریتشون وجود داره باعث شده که این نیروهای تحریر شام و گروهی از اپوزیسیون در داخل این نیروها بدون هیچ یک از این دفاعی که باهاش روبرو بشن وارد شهر شدن و الان چیزی که خطرناکه در این که این گروه‌ها خب ما در مورد شبه نظامیانی مثل داعش صحبت می‌کنیم که ممکنه مردم غیر نظامی رو قتل عام انجام بدن، مخصوصا گروهی که ممکنه مورد قتل عام صورت بگیره کردهایی هستن که در حلب زندگی می‌کنن، در شیخ مقصود هستن که هزاران کرد اونجا هستن و می‌دونیم رهبر تحریر شام اعلام کرده بود در 2013 که جهاد علیه کردها رو باید کشت. اینجا هم خطری دیگری وجود داره، ولی چیزی که الان ما باید منتظرش باشیم ببینیم که آمریکا چه نظری خواهد داشت در این میان. ممنونم از هر دوی شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. خب یکم از خبرهای تلخ دور بشیم. احتمالاً در شبکه‌های اجتماعی کلیپ معروف فورتی جولای که آقایی به زبان انگلیسی ولی با سبک فارسی از روز استقلال آمریکا خونده رو دیدید. بهزاد امینی این شهروند ایرانی آمریکایی که هر از گاهی ترانه‌هاش شبکه‌های اجتماعی رو منفجر میکنه و به خصوص بین جامعه ایرانیان مهاجر کلی دست به دست میشه. 40 July, 40 July, 40 July, 40 July, happy, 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 happy holiday, very, very, very good holiday. 40 July, 40 July, 40 July, 40 July. Thanksgiving, Thanksgiving, very, very good holiday, very, very good holiday, very good holiday. Okay, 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 I love you America, I like you Marriott, I like you Marriott. خود بهزاد امینی این شهروند ایرانی آمریکایی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای امینی خیلی ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. برام تعریف کنید که اصلا چه شد که تصمیم گرفتید ترانه‌های این چنینی بخونید به زبان انگلیسی ولی با سبک و سیاق ایرانی؟ اول که با تقدیم بهترین شادی‌های قلبی خدمت همه شما عزیزان، من وقتی که توی آمریکا می‌بینم که تقریباً 230 کشور مختلف خیلی دوستانه عاشقانه کنار هم زندگی می‌کنن و این باعث میشه که انسان اون شور و شوقی که در وجود انسان هست انسان رو وادار کنه که تشکر کنه از این نعمتی که خداوند به این انسان‌ها داده. و وقتی من میگم I love you آمریکا یعنی I love you تمام انسان‌های دنیا، چون تمام انسان‌های دنیا هستن که این کشور رو بزرگ کردن و درش دارن کار میکنن و هنر دوست داشتن، هنر عشق ورزیدن به انسان‌ها خودش یک خدمتی هست که به نوع بشر ما انجام میدیم و به این دلیل من همیشه آمریکا رو خیلی دوست دارم، به دلیلی که ما همه در کنار هم با دوستی، صلح، محبت و خدمت به عالم انسانی در کنار هم زندگی میکنیم. یکی از دلایل من که این آهنگا رو تونستم در ذهنم بپرورونم، از بچگی این آهنگا تو ذهنم بوده. حالا که یک کمی انگلیسی یاد گرفتم اینا رو به عنوان تشکر از کشوری که به همه ماها پناه میده و به ما محبت میکنه بتونم یه شکرگزاری کنم. آقای امینی اگر اشتباه نکنم اون کلیپ اولیه مخصوصا اون آهنگ که در ستایش روز استقلال آمریکا خوندید 40 جولای کلی واکنش داشته، کلی در شبکه‌های اجتماعی در این چند سال گذشته دست به دست شده، ولی اگر اشتباه نکنم احتمالاً برای همکارانتون خونده بودید یا دوستان نزدیکتون. اصلا تصور می‌کردید که اینقدر این آهنگ فراگیر بشه، همه به هم بفرستن در شبکه‌های اجتماعی؟ در مرحله اول وقتی انسان یه چیزی رو از قلب خودش در میاره، ببین هنر دوست داشتن چیزی هست که انسان میتونه عاشق باشه. حتما عاشق یه چیزی که میشی اون در وجود خودت نیست،
یه چیزی هست که در وجود به وجود میاد، یعنی این دست خود انسان نیست و ما وقتی یه همچی کاری رو انجام میدیم با عشق فکر نمی کنیم که یه همچی چیزی میخواد برای ما به وجود بیاد، چون ما قصد معامله که نداریم. جست عشق ورزیدن و دوست داشتن، خدمت کردن به نوع بشر، این خودش یه انگیزه‌ای که در وجود انسان هست. اینه که من فکر نمی کردم، نه الانش هم هیچ وقت فکر نمی کردم که بخوام الان اینجا مصاحبه کنم، ولی خب همینقدر که میتونم این دوست داشتن به نوع بشر، دوست داشتن آمریکا رو به این دلیل که قدرت آمریکا، کانستیتیوشن آمریکا کشوری هست که ما همه رو در پناه خودش قرار میده و کشوری هست که انسان‌ها در کنارش خیلی راحت زندگی میکنن. شاید کسایی هم باشن که مثلا به این موقعیت نتونن فکر کنن، ولی من واقعا این آزادی که در اینجا برم حسش میکنم، لمسش میکنم و دوستش دارم و از این طریق به انسان‌ها میگم. چند سال تشریف آوردین آمریکا آقای امینی؟ من از سال 2003 وارد آمریکا شدم. البته خب زبان انگلیسی خیلی ضعیف بوده، الان هم هست و همیشه هم در بیسیک ترین کارها کار میکردم. خب دیگه چیزیست، ولی مسئله کار کردن به بیسیک بودن از نظر ای بابا، متاسفانه ارتباطمون با آقای امینی قطع شد. میخواستم اتفاقا آخر برنامه ازشون بخوام که یک کلیپ دیگری برای ما خودشون زنده اجرا بکنن، کلیپی که این روزها هم خیلی جنجالی شده در مورد روز شب‌گذاری. امیدوارم همکارانم در لندن بتونن ارتباطمون رو دوباره برقرار بکنن. بله ارتباطمون برقرار شده آقای امینی. نگران بودم که ارتباطمون همینطور قطع بمونه. از این فرصت استفاده کنم قبل از پایان برنامه ازتون بخوام که آیا ممکن این آهنگی که برای روز شکرگزاری آمریکا هم خوندید و از دیروز کلی در شبکه‌های اجتماعی دست به دست میشه رو همین الان برامون زنده اجرا کنید؟ خواهش میکنم. چشم. Happy, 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 happy holiday, happy Thanksgiving Day to American people. Happy, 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 happy holiday, happy Thanksgiving Day to everybody. Happy holiday, we love USA. Happy Thanksgiving, we love Thanksgiving. Happy, happy holiday. Happy Thanksgiving, dun dun dun, dun dun dun, ding ding dun dun dun, ding dun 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 dun. Happy holiday, happy Thanksgiving, hey, happy Thanksgiving. آقای امینی، این سبک و سیاق ایرانی هست، شاید به گوش آمریکایی‌ها یکم غریب برسه. وقتی همکارانتون دفعه اول مثلا شنیدن که یک ترانه‌ای به زبان انگلیسی ولی کاملا با سبک موسیقیایی فارسی اجرا می‌کنید، واکنششون چطور بود؟ بستگی به نوع سلیقه افراد داره، ولی خب این اون کسایی که با آهنگ و موزیک سر و کار دارن میدونن که ببین در وجود انسان یه موقع یه چیزی شکوفا میشه، یه چیزی رو چون دوست داره، مثلا یه مطلبی رو، یه چیزی رو، اون خود به خود در شعر و در آهنگ، در موزیک خودش میاد و من خودم خود به خود وقتی که دوست دارم فرزند خب یه کسی میگه آمریکا رو چرا دوست داری؟ میگم خب هنر عشق ورزیدن اینه که انسان دوست داره. چرا ایران رو دوست داری؟ چون آدم مادر خودش همیشه دوست داره. به این دلیل هست که ما همیشه هنر عشق ورزیدن و دوست داشتن رو دوست داریم و این آهنگ ها اون چیزایی است که از بچگی در ذهن ما بوده. حالا اون عشقی که نسبت به یک چیزی برام به وجود میاد در این آهنگ خلاصش میکنه و انسان ها سلایقشون متفاوته. هر کسی در رابطه با این آهنگ های مختلفی که من اجرا کردم سلیقه‌های مختلفی دارن، ولی مسلماً خیلی از
افراد بودن که منو تشویق کردن یا خیلی تو شبکه‌های اجتماعی ازم خوب یاد کردن و من اینجا ازشون تشکر میکنم. با بهترین شادی‌های قلبی خودم ازشون سپاسگزارم. همچنین از شما. ممنونم. بهزاد امینی، شهروند ایرانی آمریکایی از ویرجینیا با ما و ممنونم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.